مشکتان میروک. مسافری عاشق در بندرگاه، عزت عاشق دلخون و شیدا. دلگیر از فراق یار، تنها در مسقط غریبی میخواند. آی محبوب من میروک، ای بانوی تغزل و ترانه، ای خاتون ترنج و آینه، ای قصیده بلند زندگی من مجنون عشق توام. آنک فرسنگ ها دورتر در مسقط به یاد گلخنده های عاشقانت در دل دریا میگریم. و میروک آن سوی اقیانوس، روحش سرشار از یاد عزت، ایستاده به انتظار میخواند در دل. آه عشق من، یک اقیانوس از تو دورم و دلگیر. چشم به راه توام ای یار، ای بهترین. انتظار من چه وقت به پایان میرسد؟ و عزت مسافر مشکت دلگیر و پراندوه، در آرزوی دیدار یار. دیده دوخته به دریا و دل غرق اقیانوس می رود در پی یار، تا آن سوی بی نهایت آب و اقیانوس. آی کشتیبان شتاب کن، محبوب من در انتظار است. نامی بزرگ، آی میروک مردی مردستان، حاکم دلها از کران شما تا کران. ندیده اید پهلوان دوران میروک زمان هان دیریست رفته است. از جلگه سبز در سبز دلگان تا آن سوی منجات فردای عاشقان. لبها به نیکی یاد می کنند. آی آسمان و دلها من به مردی و نیکنامی در او اندوه شهادت مرگ می‌دهند. محبوبم. و او میروک مست میهن پرستی است کجا؟ و دیوانه وطنش ایران. سردار با مردم سردار است و مردم را نیمه گم شده خیش می‌دانند. جملگان میهمان سفره عدمند و آنچه میماند به یادگار نیکنامی است و نیکخویی و نیکوکاری. و نام سردار در دل مردم هماره زنده است. و آنک وداع با عشق آمدیم بر سفره دیدار یار. و گفتیم و شنیدیم عاشقانه از این سوی مستی تا آن سوی هوشیاری. جهان و هستی را به بازی گرفتیم، از ناز نوای نفس استاد اسپندار گفتیم، تا بماند جاودانه در گوش فلک و خاطره زمان. که آنچه میماند صداست و صدای دونل اسپندار جاودانه است. بی هیچ خستگی تن جاودانه عاشق بمانید و عاشقی کنید.